چی شده خواهرم؟ نمیدونم چی شد. بکنم فشارم افتاد. سرم گیج رفت، کنترلم از دست دادم، افتادم. خونت کجاست؟ اونجاست. وای دده، شما یه چند لحظه بشینید، بنده برم کمک بیارم. رضا پاشو جمع کن، بکنم فهمیدم. پاشو جمع کن رضا. فاز بد چیه؟ یه مولا پشت دره، درد سر پاشو تا شهر نشده رضا. بله. یه غذای کامل. حاج آقا ما اصلا اهل کمک کردن نیستیم. خواهرم خودم کمکت میکنم، تو دم خونه میرسونم. وای ببخشید چی شد؟ اومدید ثواب کنید یا کباب؟ فکر کنم به جای سرگیج لگنم هم شکست. ببخشید اصلا حواسم نبود. یه چند لحظه صبر کنید الان میام. پسر جون میتونی بری مامانت بگی بیاد اینجا کمک؟ نه خیر. چرا؟ بهش بگم هم نمیاد. چرا نمیاد؟ گفته نگم زشته. یادم بای ببخشید بنده دیگه رفع زحمت کنم. فکر کنم دیگه باقی مسیر رو با آسانسور بتونید برید. متاسفانه آسانسور خرابه. خب زنگ بزنید خانوادهتون بیان تو بالا ببرنتون. من که کسی رو ندارم حاج آقا، تنها زندگی میکنم. شما هم زحمت نکشید. تا همینجا هم که تشریف آوردید ممنون. نه آخه اینطوریش نمیشه، خطرناکه. شما هم الان حالت خوب نیست. ببخشید فقط طبقه چندومی؟ چهارم. وای دده خیلی زیاده. من که گفتم زحمت نکشید حاج آقا، خودم میرم. نه واقعا زیاده، کمکتون میکنم. الهی رزم به رضایک و تسلیم لامرک. بفرمایید حاج آقا. یا الله حاج آقا کسی که تو پارکینگ نیست، تازه باشه هم سرش باز نیست. عادت کردیم. یا الله
سلام علیکم، حال شما چطوره؟ دوباره باز چتونه؟ چیزی نیست، یکم حالم بد شده. آخی همیشه همینجوری شما دیگه، البته وقتی تنهایی، وقتی یه نفر باهاتون حالتون خیلی هم خوبه. یکم راستیش چرا حاج آقا رو با آسانسور نیوردین که مردم نبینن ها؟ مگه آسانسور درست شده؟ از بس یواشی که میری میای یا حواست نیست؟ بابا آسانسور خیلی وقت درست شده، یکم حواستو جمع کن، خدا آخراتو ما رو به خیر کنه. بفرمایید. با اجازه التماس تو آقا جاقا. یا خدا خواهرم چی شد؟ خواهرم؟ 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 گندشون که اینا ده. بیا خیلی لباس تو، آی خدای استغفرالله، با این وضع میخواید برید؟ مشکلی نیست، من خودم یه طوری میرم، شما اصلا ناراحت نباش. حاج آقا به اندازه کافی سوژه دست مردم هستین، با این وضع برید بدتر میشه ها. ما به تیکه مردم عادت داریم. من اجازه نمیدم برید حاج آقا. تا الان شما زحمت کشیدین، الانم وظیفه منه، منم حالم بهتره، فشارم اومده سر جاش. تا شما یه چایی بخورید لباستون رو عوض کنید، منم میرم واسه تون لباس تمیز میارم. نه اصلا ماندن بنده اینجا اصلا جایز نیست. حاج آقا اینجا که کسی نیست، فقط خودمونی. اوه دیگه بدتر. یعنی چی دیگه بدتر؟ اصلا جایز نیست یه زن و یه مرد تنها زیر یه سقف باشن، والله جایز نیست. حاج آقا این مال قدیما بود، الان دیگه اینجوری نیست. خواهش میکنم اصرار نکنید. آی الله بو نمتاندی منه چکیسن، سن ازون منه نجات بیر. اتفاقا اصرار میکنم چون اصلا آدم نمک نشناسی نیستم. خواهرم چی کاریو میکنی آخه؟ خواهش میکنم بذارید بنده برم. اجازه نمیدم برید، میتونید زنگ بزنید به پلیس، داد بزنید. بی خیال خواهرم. بی خیال؟ پس حاج آقا هم آره و اینا زیادی. تا شما لباستون رو در بیارید، منم میرم واسه تون لباس تمیز میارم. چرا در بیارم؟ پس میخواید رو همین لباس ها بپوشید؟ که اینا هم بوی چیز بگیرن؟ آها چشم، الان فهمیدم. الهی العف. نه حاج آقا این اتاق شخصیه. استغفرالله، اصلا من برم بهتره. لا اله الا الله، خدای خودت کمکم کن. میخواید تو آشپزخونه عوض کنید؟ قول میدم نگاه نکنم. استغفرالله، الله بیرشکر منه بیراخسین، گیدیم. من میرم براتون لباس بیارم.
نه خبر دی آخه. بله بفهم بگیرید دیگه حاج آقا. ممنون. الهی العفو. یا الله یا الله استغفر الله. چقدر بهتون میاد حاج آقا؟ ببخشید خواهرم، فضولی نباش، این عکسای توی اتاق زیاد خوب نیست. چرا حاج آقا؟ تنهای برهنه و از اینجور چیزا. عکس پیامبر دیگه. پیامبر؟ کدوم پیامبر؟ مگه شما مسلمان نیستی؟ فقط بین خودمون باشه. چی؟ این که مسیحی شدم. آهان، پس نبودی تازه شدی. یه جورایی آره، ولی بی خیال حاج آقا. ببین خواهرم، تفتیش عقاید که ممنوعه، اون هم دین محترمیه. دقیقا، اما دین مسیحیت هم مهربونتره هم راحت. راحت چی نیست، راحت شردید و راحت نشانش دادن. بی خیال حاج آقا، این بحثا ته نداره. هر کرا اسرار حق آموختند مهر کردند و دهانش دوختند. هر که را اسرار حق آموختند مهر کردند و دهانش دوختند. بفرمایید حاج آقا، هر چه راحتید بشینید. راستی حاج آقا مجردید؟ با اجازه شما. بله اجازه ما هم دست شماست، اونم سالهای ساله. چی بگم والله. ببخشید تو ماشین لباس شویی بندازید بهتر و زودتر نیست؟ معلومه دوست دارید بیشتر بمونید. نه خدایی نکرده، این چه حرفیه میزنی؟ ماشین لباس شوییمون خرابه، در ضمن با دست هم تندتر میشه هم تمیزتر. ببخشید نمیخواستم اصای ادب کنم. راستی حاج آقا، شما همین امام جماعت سر کوچه هستین؟ با اجازتون. حاج آقا چقدر اجازه میگیری؟ بکنم شما از اون بچه درسخونا بودید که همیشه اول صف بودید، واسه هر کاری هم اجازه میگرفتید. نمیدونم والله، ولی ادب حکم میکنه اجازه بگیرم. راستی حاج آقا، این بانک مسجدتون آدمای خوبی نداره. چطور؟ کار بدی انجام دادن؟
همین جوری میخواستم در جریان باشی. اگه کاری بدی انجام دادن بفرمایید، خودم به شخصه بهشون تذکر بدم. ایول به غیرتت، یعنی هنوز هستن؟ بله هنوز هستن. حاج آقا اصله چی؟ لباسا؟ نه انگشته رو میگم. با اجازتون، قابل شما رو نداره. ممنون حاج آقا، مال حروم به ما نمیسازه، میذارمش رو اوپه. اسباب زحمت شدیم. نگران نباشید حاج آقا، تموم شد. رحمت کشیدید حاج آقا. اونجا داشتید زیر لبی حرف میزدید، به خودتون فحش میدادید یا من؟ که چه غلطی کردم بهش کمک کردم؟ اختیار دارید، این کار وظیفه من بود. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. او حاج آقا میشه یکم لفظ قلم حرف بزنید؟ چقدر عربی حرف میزنید. حضرت حافظ رحمت الله علیه میفرماید صلاح کار کجا و من خراب کجا، ببین تفاوت ره کس کجاست تا به کجا. به به، پس حاج آقام اهل دل و شعر و شاعری و این حرفاست. اختیار دارید خواهرم، حافظو که همه ما باهاش زندگی کردیم، مخصوصا این شعرش. اونم یه آیه قرآن بود خوندم، با تسبیح هم داشتم زش میگفتم. خواهرم این چی کاریه میکنی؟ چطور؟ مگه بده؟ ضرر داره، برای شما هم اصلا خوب نیست. ضرر چیه حاج آقا؟ یه نخ با چایی میچسبه. نه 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 ممنون. اگه میخواین چیز دیگه هم زنگ بزنم واسه تون بیارن حاج آقا. چی؟ نمیدونم، از اینایی که میگن بزنید میرید رو آسمون ابرا. استغفرالله. حاج آقا چرا قد دستاتون زخمیه؟ راستش بنده گچکار ساختمونم، شغل اصلیم هم همونه. نگو حاج آقا، شما که پول دارید دیگه چرا کار میکنید؟ اصلا کل پول دست شماست. معلومه این تسبیح خیلی دوست داری ها، جلو مسجدم همش دستت بود، از خودت هم جدا نمی کنی. البته دستتون بود بهتره ها، یا جدا نمی کنید؟ شاید بله دستتون بود جدا نمی کنید. البته اینجور هم که میگید نیست، این تسبیح هم مال دنیاست و بیارزشه، اما چون یادگار پدرم و همه ائمه رو زیارت کرده و دست به دست به من رسیده برام عزیزه، قابل شما رو نداره. حاج آقا اگه بگم تسبیحو بدید باشه چرخ بزنم میدید؟ خواهرم این برای چرخ زدن نیست، فکرم نمی کنم به در شما بخوره. راستی فضولی نیست بپرسم چرا تنها زندگی میکنید و همه شما رو یه جوری نگاه میکنن. البته حرف مردم که مهم نیست، ولی تنهای تنهام نیستم، اگرم به فهمه با شما حرف میزنم کلی خوشحال میشه. یعنی چی؟ یعنی این که من سالهای سال براشون مردم، اصلا براشون مهم نیستم، همش راجع به من فکرهای بد میکنم. اگرم با شما منو ببینن فکر میکنن به راه راست هدایت شدم. شاید شما یه خطایی کردید یا کاری کردید که از شما دل خورن. حاج آقا همه ی زندگی من خطاست، اونم خطاهایی که قابل بخشش نیست، البته از نظر اونا. یه جورایی به تای خط رسیدم، دیگه چیزی واسه از دست دادن ندارم. اولش فکر میکردم باید جنگید، اما کم کم فهمیدم که با جنگ چیزی درست نمیشه. به خاطر مشکل الانم مجبور شدم به شوهرم درخواست طلاق بدم. میخوام شما کمکم کنی زودتر طلاقمو بگیرم بیام اینجا زندگی کنم. زندگی همیشه اون چیزی که من میخواستم نبود، شاید خدا نمیخواد، شاید اصلا خدایی نیست که ببینه، شاید همه اینا یه خوابه، یه رویاست.
ولی باید بریش و دنیا خندید و قفلی زد رو خنده. هر خطایی کرده باشید پیش خدا قابل بخششه. اون با کسی سر جنگ نداره. نگید که نیست، کف نگید، خدا قهرش میگیره. قهر خدا خیلی وقت ما رو گرفته آج آقا. با شما آخوندا رفاقتش بیشتره. ما یه گوشه نشستیم یه لقمه نونم بهمون بدن بخوریم خدا رو شکر میکنیم. ما همه بنده اونیم. شما آره، اما من نه. ولی شعاراتون رو دوست دارم. راستی حاج آقا، دادگاه آشنا دارید؟ نه، چطور؟ این شعار عوضیم طلاقمو نمیده. مگه شما متأهلی؟ گفتم که در حال طلاقم. متأهل که نه، من مشکل دارم، اونم با مشکلم کنار نمیاد. خب برید دکتر، این روزا علم خیلی پیشرفت کرده. نه از اون مشکلها حاج آقا، تو رو خدا کمکم کنین، کارم گیره. کاری از دست بنده بر نمیاد. مگه میشه حاج آقا؟ تو رو خدا پارتی من شید، کمکم کنید، خیلی گیرم. بیاید با قاضی صحبت کنید. پارتی چیه خواهرم؟ این حرفا چیه میزنی؟ آخه بیام به قاضی چی بگم؟ بگید میخوام بگیرمش. یا خدا، استغفر الله، این حرفا چیه میزنی خواهرم؟ گناه کبیره است. یا خدا، چشمات عشق داری گرفت و خرقه سالوس. کجاست دیر مغان و شراب ناب کجا؟ چه نسبت است برندی صلاح و تقوا را؟ سماع وعظ کجا، نغمه رباب کجا؟ ز روی دوست دل دشمنان چه دریابد؟ چراغ مرده کجا، شمع آفتاب کجا؟ چو کحل بینش ما خاک آستان شماست، کجا رویم بفرما از این جناب کجا؟